اگر میشد وطن را می نهادم بر سر دوشم، اگر میشد وطن را جای می دادم در آغوشم، اگر میشد که رنج و درد او را خاک می کردم، اگر میشد که رنج و درد او را خاک می کردم، خیانتهای روی دامنش را پاک می کردم، اگر میشد که می چیدم تمام دردهایش را و مرهم می شدم تا زنده هستم زخمهایش را، برای درد دل او را دمی در خانه می بردم، به دور از چشم شوم خائن و بیگانه می بردم، دو دستش می فشردم، از حضورش حال می کردم، وطن را با هزاران بوسه استقبال می کردم، کنارش می نشستم، هی اناری دانه می کردم و با دست خودم موی سرش را شانه می کردم. تمام زخمها را با دلی ناشاد باید برد که خنجرهای صاحب مرده را از یاد باید برد، برای رفع دردش قصه های ناب می کردم، وطن را در میان دستهایم خواب می کردم، وطن را در میان دستهایم خواب می کردم.